سلام علیکم، خسته نباشید. آقا این عقیل هاشمی تو شبکش ادعا کرده، تحدی کرده که این حدیث و روایت انا مدینة العلم یک سند صحیح و معتبر نداره و تحدی کرده که تا 1 سال تا 10 سال شما شیعه ها وقت دارید که یک سند صحیح برای این روایت پیدا کنید و بیارید. ممنون میشم اگه پاسخ بدید. اولین پیامی که با هم شنیدیم پیام صوتی بود که عزیزی این رو برای ما فرستاده بودن و گفتن که در این شبکه‌های وهابی عقیل هاشمی بارها و بارها اومده داره سر یک مسئله، بالاخره زمانی که زوم میکنه دیگه ول نمیکنه این رو. حالا اومده این بار مطرح شده و اومده تمرکز کرده روی این حدیث انا مدینة العلم و علی بابها و اومده کلا انکار کرده و گفته که اصلا سند معتبری به هیچ وجه براش نمیتونین بیارین. خدمت عرض کنم اینا از این تحدی‌ها زیاد کردن، اون قدیم هم از این تحدی‌ها میکردن، چند بار کل شبکه‌شون رو به ما باختن، کل شبکه‌شون. حالا این که عدد نیست، بزرگتر از این عبدالله حیدری میومد تحدی میشد اگر جواب دادید ما کل شبکه رو بهتون واگذار میکنیم، انقدر پول میدیم، انقدر سکه میدیم. ما هر بار اینا تحدی کردن فوری همون هفته تو دهنیشو زدیم، ولی خب مرد نیست اینا، که اینا اگر مرد بودن که تا حالا باید میرفتن و پشت سرشون هم نگاه نمیکردن، فقط همینجور میان تحدی میکنند و میپرسن. خب من زیاد هست مستند در بحث انا مدینة العلم، من فقط از کتاب آقای سیوطی نشون بدم که همه رو جمع کرده تقریبا، سندهای متعدد انا مدینة العلم رو و تصحیحاتی که علمای اهل سنت کردن. حالا ببینید کسانی که گفتن این روایت معتبر هست، اون وقت اینو مقایسه میکنیم با یک عقیلی که خود ملازاده میگه بی عقل. اگر بی عقل نبود واقعا چین تحدی نمیکرد. جامع الاحادیث آقای سیوطی، حافظ جلال الدین عبدالرحمن سیوطی، متوفای 911، جلد شماره 4 صفحه 259، همین حدیث انا مدینة العلم و علی بابها رو میاره و توضیح میده. قال رسول الله صلی الله علیه و آله انا مدینة العلم و علی بابها فمن اراد المدینه فلیأتها من بابها. میگه اول از کسانی که این روایت رو تضعیف کردن شروع میکنه، میگه قد اورد ابن الجوزی فی الموضوعات. ابن جوزی این روایت رو در جزء روایت جعلی آورده، حدیث امیرالمومنین و حدیث ابن عباس، چون طرقای مختلف داره. اما و اخرج که یعنی حاکم نیشابوری در المستدرک علی الصحیحین، چون مستنداتش قبلا نشون دادیم، حدیث ابن عباس رو نقل کرده و گفته صحیح الاسناد هست، سندش صحیح هست. یک نفر، پس حساب کنید نفر اول آقای حاکم نیشابوری که گفته صحیحه. و باز از یحیی بن معین، در همین خطیب بغدادی در تاریخ خودش، خط یعنی خطیب بغدادی در تاریخ بغداد، از یحیی بن معین نقل کرده که انه سئل عن حدیث ابن عباس، همین انا مدینة العلم و علی بابها، آقای یحیی بن معین گفته هو صحیح. یحیی بن معین هم پس این روایت رو چیکار کرده؟ تصحیح کرده. آقای ابن عدی گفته موضوع هست و صلاح الدین علایی گفته باطل هست، ذهبی همینطور گفته، ولی هیچ کدوم دلیلی برای جعلی بودن این روایت پیدا نکردن. میگه ببین آقای صلاح الدین علایی گفته باطل، ذهبی هم همینطور گفته، ولم یأتوا فی ذلک بعلة قادحة سوى دعوی الوضع. فقط و فقط تنها دلیلشون این چیه؟ این روایت جعلیه. خب چه دلیلی داره که این جعلیه؟ خب چه دلیلی؟ جعلیه. همین. این آقای چیز داره میگه، سیوطی داره میگه، سیوطی هست. حالا میگم سیوطی کی بود خدمت. حافظ ابن حجر عسقلانی در لسان المیزان گفته این طرق متعدد داره در مستدرک حاکم. اقل احوالها ان یکون الحدیث اصلا فلا ينبغي ان یطلق القول علیه بالوصف. میگه این حدیث ریشه داره، حداقلش اینه بگیم این روایت ریشه داره، اصل داره، اساس داره. ما نمیتونیم بگیم این حدیث جعلیه. چرا هی اصرار میکنه؟ باز حاکم در مستدرک آورده گفته صحیحه و ابن جوزی او رو در موضوعات آورده و چی مسائل. و ان الحدیث من قسم الحسن لا یرتقی الی الصحه، ابن جوزی گفته. حالا خدمتتون عرض کنم و بیان ذالک یستدعی طولا، میگه من دیگه نمیخوام طولانی حرف بزنم، کیا این حرفا رو زدن، غیر از اینام زیادن. و کنت اجیب به هذا الجواب دهرا، من همیشه همین جواب میدادم. هر کسی میپرسید حدیث انا مدینة العلم و علی بابها، من گفتم حدیث حسنه، صحیح نیست، به درجه صحت نمیرسه. الا ان وقفت علی تصحیح ابن جریر لحدیث علی فی تهذیب الاثار، تا اینکه برخوردم به تصحیح ابن جریر طبری.
ابن جریر طبری صاحب کتاب تاریخ طبری و تفسیر طبری در کتاب تهذیب الآثار خودش و تصحیح حاکم نیشابوری رو هم دیدم. فاستخرت الله، استخاره کردم، و جزمت به ارتقاء الحدیث من مرتبه الحسن الی مرتبه الصحه، و یقین کردم که این روایت حسن نیست، صحیحه. حالا حسن هم باشه، حسن و صحیح در حجیت با هم فرقی ندارن، در یک درجه هستن در بحث حجیت. به هر حال این آقا اومده گفته من یقین کردم که این حدیث صحیحه، در بالاترین درجه اعتبار هست. بالاترین درجه اعتبار هست. کیا بودن؟ آقای حاکم نیشابوری، یحیی بن معین، ابن حجر عسقلانی، خود آقای جلال الدین سیوطی و ابن جریر طبری. حداقل 5 نفر از علمای بزرگ اهل سنت گفتن این حدیث صحیح است. این حدیث صحیحه. حالا یکی مثل عقیل بی عقل بیاد بگه حدیث ضعیفه. آقا تو کی هستی؟ تو اگر شما رو با آقای سیوطی بخوایم مقایسه کنیم واقعا خاک کفش آقای سیوطی هم نمیشه. سیوطی در علم حدیث استاد زمان خودش بوده و صاحب نظره، در علم فقه صاحب نظره، در اصول صاحب نظره، در علوم قرآن صاحب نظره، در تفسیر صاحب نظره، در رجال صاحب نظره، در همه اون علامه واقعا به تمام معناست آقای سیوطی در همه موضوعات بهترین کتاب‌های تاریخ اهل سنت رو نوشته. در علم نحو شرحی بر ابن مالک داره، بهترین کتاب نحوی هست در واقع. در فقه بهترین الفتاوی کبراش بهترین کتاب هست، در حدیث همینطور، در رجال همینطور، در درایه همینطور. این آقای سیوطی هست میگه این حدیث صحیحه. آقای یحیی بن معین که دیگه در واقع میشه گفت که یکی از مؤسسین علم رجال شماست میگه این حدیث صحیحه. حاکم نیشابوری میگه حاکمه. حاکم بالاترین درجه است که یک انسان میتونه از نظر اهل سنت در علم حدیث به او برسه. اینا مرتبه بندی دارن کسانی که علمای حدیثیشون رو. محدث دارن کسی که آقا تازه حدیث یاد گرفته. نمیدونم طالب دارن، از طالب میرسن به حافظ. حافظ کسی است که 100,000 حدیث حفظ باشه. از حافظ میرسن به حجت کسی که 300,000 حدیث حفظ باشه. و از این بالاتر میرسن به حاکم. حاکم بالاترین درجه است که یک نفر میتونه بهش برسه. او کی؟ آقای حاکم نیشابوری. حاکم کیه؟ حاکم کسی است که تمام احادیث منقول از پیغمبر رو سندن و متنن و تاریخاً حفظ باشه. وقت اون آقا کجا؟ آقای عقیل بی عقل کجا؟ این میگه حدیث ضعیف، یه سند صحیح بیاد. حاکم نیشابوری، یحیی بن معین، ابن حجر عسقلانی، سیوطی، ابن جریر، همه اینا تصحیح کردن. تو کی هستی در برابر اینا میخوای تحدی کنی؟ یک حدیث صحیح بیاری. احسنتم، خیلی زیبا.